سلام بچه‌ها، خوش اومدین به ویدیو جدید. امروز چالش جدید داریم با آقای کیک. امروز اومدیم ببینیم با 4 تا از ماپ‌های قوی ترین ماپ‌های مختلف بازی با کدوم از اونها میتونیم زودتر آیرم گولم رو شکست بدیم. با ویدر اسکلتون، ویندیکیتور، پیگلین بروت و واردن. آخرین ماپ واردنه. اولین ماپی که بهش تبدیل میشیم ویندیکیتوره. با تبر خفن 1 ضربه، 2 ضربه، 3 ضربه، 4 ضربه، 5 با 13 ضربه تونست کارشو تموم کنه. خیلی زیاده. ما بعدی ویدر اسکلتونه. اگه ویدر اسکلتون تونست زودتر بکشتش، چنل منو ساب کنین. 1 ضربه، 2 ضربه، 3 ضربه، 4 ضربه، 5 ضربه، 6 ضربه، 7 ضربه، 8 ضربه. این با 12 ضربه تونست، یه ضربه کمتر. تا من به ما بعدی تبدیل میشم، چنل منو ساب کنید و لایک و کامنت فراموش نشه. میریم سراغ ما بعد، یعنی پیگلین بروت. یه ضربه با 6 ضربه تونست آیرن گولم بکشه. خیلی خوب زدش. ما با آخر واردن. اگه ما با واردن تونست زیر 5 ضربه کار آیرن گولم تمام کنه، بعد ساب کنی. میریم سراغش. واردن شمشیر نام نداره. 1 ضربه، 2 ضربه، 3 ضربه و 4 ضربه. با 4 ضربه کارش تمام کرد. از همه راحت‌تر. سابسکرایب فراموش نشه و اگر لایک و کامنت های این ویدیو با هم برابر بشه، ویدیو بعدی هر چی که در این کامنت ویدیو بنویسید انجام میدم.